نشست شکوفایی ایران رو که به همت سازمان اتحاد ملی برای دموکراسی در ایران نفتی برگزار میشه برای شما پخش بکنیم. سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی که سخنران ویژه این نشست هستند از این جهت اهمیت داره که در این روزها که محافل بین المللی و داخلی معتقدند که جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت خودش به سر میبره، در واقع شاهزاده رضا پهلوی قرار هستش سخنرانی بکنه. اینا برای نخستین بار هستش که میخوام برنامه ارائه بدن برای دوران پسا جمهوری اسلامی. صدای اقتصادی دیگه. اقتصادی دقیقاً. همکاران اگر بتونن که فقط این تلویزیونی که روبروی من هست رو به سمت من برگردونن، من ممنون میشم که نشست رو ببینم. این نشست به زبان انگلیسی هست امیرعلی و قرار هستش که ترجمهش بکنیم ببینیم که شاهزاده رضا پهلوی چه خواهند گفت. البته از چند ساعت قبل شروع شده بودیم نشست، ولی خب شاهزاده رضا پهلوی قرار هستش که دقیقاً تا چند دقیقه دیگه شون بیان و ما شروع کنیم. دقیقاً. تشکر که میتونیم تلویزیون ببینم. من دارم تو گوشم میشنوم که دارن دعوت میکنم از شاهزاده رضا پهلوی که بیان و صحبت بکنن در مورد طرح شکوفایی ایران، طرحی که قرار هست به دوران پس جمهوری اسلامی صحبت بکنه و برنامه‌ای که وجود داره. متخصصان گوناگونی صحبت کردن. من دارم صدا رو میشنوم، شاید تصاویر زنده رو ببینیم که از شهر واشنگتن داره میاد. شهر واشنگتن دی سی محل برگزاری این کنفرانس هستش. شاهزاده رضا پهلوی روی صحنه دارن حاضر میشن. تصویر رو اگر ببینیم بسیار خوب میشه. شاهزاده رو داریم تماشا میکنیم. میخوان I'm glad everybody grab some lunch so you're ready to focus on the second half of the program. Ladies and gentlemen, distinguished guests. خانم ها آقایان و بیننده مهمانان محترم، مایه افتخار و خوشبختی که امروز به شما در مراسم رونمایی از طرح شکوفایی ایران و نخستین مجموعه از دستاوردهای اون خوش آمد بگم. امروز نه تنها استوار و با امید به آینده میهنمان در برابر شما ایستادم، بلکه با غرور از تلاش‌های شگرفی خواهم گفت که برای جان بخشیدن به این چشم‌انداز صورت گرفته. سال هاست که کنفرانس‌ها و نشست‌ها درباره آینده ایران برگزار میشه، اغلب با سخنانی زیبا اما بی‌ثمر. امروز متفاوته. امروز اینجا گرد آمدیم نه صرفاً برای حرف زدن، بلکه برای ارائه کار و طرحی واقعی. نتیجه ماه‌ها پژوهش دقیق، برنامه‌ریزی و تعهد تیمی از درخشان‌ترین مغزهای نخبه ایرانی که برای هدفی واحد در واقع دور هم جمع شدند: تولد دوباره ایران. این طرح بر پایه شعار و حرف نیست، بر پایه راه حل، نه بر پایه وعده‌های مبهم که بر پایه برنامه روشن. هر سند، هر برگه‌ای، هر پیشنهادی گامی هست به سوی ایرانی آزاد با ثبات و شکوفا. و از همه مهمتر، این پایان راه نیست، این آغاز راهه. امروز ما نخستین مجموعه از اسناد این طرح رو نمایی می‌کنیم. این سندها زنده‌اند، جاری‌اند، باز هستند برای دریافت نظر کارشناسان، پیشنهاد و اصلاحاتشون. ما از همه متخصصان ایرانی از هر قشری دعوت میکنیم که در این مسیر مشارکت بکنن، این برنامه ها رو پخته تر و قوی تر بکنن تا همگی با هم به پیش بریم. ما همه میدونیم که رژیم حاکم بر ایران امروز ضعیفه، ضعیفتر از همیشه. این حکومت نه با مشروعیت بلکه با ترس و خشونت قدرت رو حفظ کرده. همین ضعف و شکنندگیه که ما رو ملزم به آمادگی میکنه، زیرا وقتی لحظه تغییر فرا برسه تنها پایان استبداد کافی نیست. ما باید برای ساختن مملکت آماده باشیم. به دعوت هممیهنانم برای رهبری دوران گذار پس از سقوط جمهوری اسلامی قدم به میان گذاردم. این گام نه تنها برای هدایت ایران به سوی دموکراسی، بلکه برای بازگرداندن شکوفایی به کشورمونه. امروز با رونمایی از نخستین مجموعه طرح‌های شکوفایی ایران یک نقشه، یک برنامه راه اقتصادی ارائه می‌کنم که از همون روز اول بتونیم بازسازی ایران را آغاز بکنیم. ایرانی نیرومند، آزاد، ایرانی شکوفاتر از همیشه. هیچ
ترس و تردید نداشته باشید. نخستین هدف ما بازگرداندن رفاه و عزت به ملت ایرانه. اما این قدم یک پیام به جهان هم هست. ایرانی آزاد آماده همکاری و مشارکت تجاریه، نه از راه وعده‌های توخالی این رژیم فاسد، نه با توافق‌های کوتاهی که دیکتاتورها باهاش پولدارتر میشن، بلکه از طریق فرصتی واقعی، فرصت برای سرمایه‌گذاری، فرصت برای مشارکت و فرصتی برای موفقیت در بازسازی کشوری پرشور و دموکراتیک. این تنها مسیر واقعی پیش روست برای ایران و برای همه کسانی که میخواهند بخشی از آیندهش باشند. از حضور همه شما در اینجا سپاسگزارم و به ویژه از همه کسانی که بی‌وقفه برای تحقق این طرح تلاش کردند. به ویژه سازمان نفتی، معماران، نویسندگان و تیم اجرایی شکوفایی ایران. صمیمانه قدردان هستم و مشتاق گفتگوهای پیشرو و آینده روشن. سپاسگزارم از همه شما. بینندگان عزیز، آنچه که تماشا می‌کنید از شهر واشنگتن دی سی میاد کنفرانس شکوفایی برای ایران که به همت سازمان نفتی، سازمان اتحاد ملی برای دموکراسی برگزار شده و حالا شاهزاده رضا پهلوی نشستند. تشکر می‌کنن از حضور شاهزاده رضا پهلوی. حالا الینا شیرازی از با شاهزاده رضا پهلوی قرار هست که پرسش و پاسخی داشته باشن. سلام بر همه. بسیار سپاسگزارم که این کار را دارین انجام میدین. شما نقاط مختلفی رو گفتیم ولی میخوایم صحبت بکنیم. ما همیشه در مورد گذشته ایران صحبت میکنیم و حال، ولی آینده کمتر در موردش صحبت کردیم. حالا در این طرح شکوفایی برای ایران میخوام اینجا با شما صحبت بکنم. این گفتگو متفاوت هست به خاطر اینکه این بار تفاوت اینجاست که ما یک برنامه مشخص و مدون داریم. چطور می‌بینید این طرح رو که پیش بره و جلو بره و این پروژه آغاز بشه و مورد بحث قرار بگیره؟ من اول باید بگم که نخستین بهترین کاری که میشه برای یک آینده بهتر باید کرد اینه که باید آرزو داشت و آینده نگر بود و برنامه‌ای داشت و برای این کار باید مشخصاً بدونیم که می‌خوایم چیکار کنیم و برنامه راه داشته باشیم. امروز مشکل و چالشی که داریم اینه که چطوری میتونیم حد اکثر مشارکت رو با هم داشته باشیم برای اینکه این رژیم بره و بتونیم یک کشور دموکراتیک و سکولار رو بیاریم. ما ایده های متفاوتی داریم و آینده های و نظرهای سیاسی متفاوت داریم، ولی وقتی که بحث منافع ملی میاد باید تمام تفاوت ها رو کنار بگذاریم و دور هم جمع بشیم. و ما باید باور داشته باشیم که ملتی داریم که میخواد آینده رو بسازه و این تمام تلاشی که من در تمام سالها کردم. من سعی کردم همه رو دور هم جمع بکنم و بسیج بکنم برای دموکراسی، برای حقوق بشر. اینها حرف هست ولی سوال اینه که چطوری میشه بهش رسید. من همیشه گفتم که جدای از کار سیاسی که داریم انجام میدیم چطوری میتونیم تمام استعدادها و خلاقیت‌ها و پشتکارها رو دور هم جمع بکنیم که یک راه حل پیدا بکنیم. و من با این ایده شروع کردم که با بسیج متخصصان مختلف در زمینه‌های مختلف که با پیشنهاد جلو میان در زمینه‌های مختلف، در همه زمینه‌ها چطور میشه این گفتگو رو آغاز کرد، در مورد پزشکی، در مورد اقتصادی، در مسائل اقتصادی و اجتماعی. یکی از مشکلات این هستش که بلافاصله بعد از سرنگونی این حکومت ما به یک دوره حساس میرسیم و حیاتی هست که اول به مشکلات و معضلات بپردازیم
و باید راه حلی داشته باشیم که امور رو بدتر نکنه. در نتیجه نخستین فاز باید این باشه که باید تمرکز بذاریم به آینده نزدیک بلافاصله بعد از سقوط حکومت جمهوری اسلامی و این در واقع مهم هستش که ما بدونیم چطوری میتونیم ثبات رو به کشور بیاریم که بعد بتونیم آینده بهتر رو بیاریم و برنامه داشته باشیم. من فکر می‌کنم در این نخستین فاز برنامه این هستش که نه تنها برنامه داشته باشیم بلکه بدونیم چطوری میشه این برنامه رو بلافاصله بعد از سقوط جمهوری اسلامی انجام داد. این نباید اینطوری باشه که بلافاصله بعد از اینکه حکومت افتاد شروع کنیم سرمون رو به خاروندن که حالا می‌خوایم چیکار بکنیم. همونطور که شما میدونید بسیار این بستگی داره به منابعی که در دسترس خواهد بود و البته که اول باید خیلی ما تمرکز داشته باشیم به متخصصان و داوطلبانی که حاضر هستن که این کار رو انجام بدن. سمینارهای مختلف، نشست‌های مختلف، کنفرانس‌های مختلف رو الان باید برگزار کنیم که آماده باشیم. این کار تحت حمایت هیچ حکومت خارجی نیستش و در واقع مردم دارن پولش رو میدن و هزینه هاش رو تقبل میکنن هم میهنان که ما به این نقطه برسیم. And you said all hands on deck. So you see regular everyday Iranians inside and outside of Iran being involved. در واقع شما می‌بینید که مردم عادی هم در این پروژه شرکت کنن. شاهزاده میگن البته تمام منطق من همیشه این بوده که آینده متفاوت از مشارکت همه میاد، از همه بخش‌ها اقشار جامعه. و دولتی که بتونه برای اونها، نه تنها دولت باید برای اونها کاری بکنه بلکه این یک راه دو طرفه است. مردم هم باید مسئولیت قبول بکنن. بذارید مثالی براتون بزنم. بذارین فرض کنیم میخوایم با فساد مقابله بکنیم. بهترین سیستم رو ما داریم ولی فکر میکنید این کافی هست برای اینکه برسیم به مبارزه با فساد؟ اگر که مثلا یک پلیس فاسد دارید یا در ادارات دولتی یا قضات در واقع فاسد هستن، چطوری میشه با فساد مبارزه کرد حتی اگر بهترین سیستم رو شما سر کار داشته باشین؟ این حکومت یک سیستم بسیار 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 غیر قابل اعتماد رو گذاشته. اینها یاد گرفتن چطوری میشه دزدید، دروغ گفت، فاسد بود. این یک مشکل فرهنگی ایجاد کرده. ما بسیار امیدوار هستیم به آینده. حالا آیا ما میخوایم برای این آینده راه بریم یا فقط میخوایم امروز رو بگذرونیم ببینیم فردا چی میشه؟ من فکر میکنم باید یک جهان بینی داشت، باید بینش داشت، باید آینده رو دید و مردم هم باید مسئولیت پذیری رو قبول بکنن. این یک راه دو طرفه است و تعاملیه. من فکر می‌کنم که جدای از متخصصان، فرای از متخصصان، باید از مردم هم دعوت کرد که اینها مردم فکر بکنن که این پروژه برای خودشون هست و مشارکتشون حیاتیه. ما باید یاد بگیریم که دیگه از این پس نمیتونیم منفعل باشیم. برای ساختن آینده ایران هر کسی باید کاری رو انجام بده. قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. این یک مسئله بسیار بسیار معروف ایرانیه که در واقع صحبت از مسئولیت پذیری افراد میکنه. مردم باید متوجه بشن که اگر مشارکت نکنن در این روند، ما هیچ وقت با اون نتیجه حداکثری که انتظار داریم نمیرسیم و امیدواریم این دولت آینده و حکومت آینده در واقع این پشتکار رو برای مردم ایجاد بکنه که در واقع حس بکنن که اونها هم باید بیان وظیفه‌شون رو قبول بکنن و انجام بدن. الان سال‌هاست این سوال مطرح میشه که آیا این فروپاشی اقتصادی باعث سقوط میشه و کشور از هم میپاشه. پروژه شما چطور این رو در واقع باش مواجه میشه؟ من فکر می‌کنم در فاز نخست با پشتوانه و بهره‌گیری از همه تحقیقاتی که داریم انجام میدیم، باید در مورد آینده فکر بکنیم، نه مثل خمینی با اون وعده های تو خالی که اومد گفتش آب و برق و مجانی میکنم.
ولی میخوایم همونطور که دیدین که متخصصان ما تحقیقی رو به شما نشون دادن که نشون داد که یک برنامه‌ای وجود داره در واقع در این فاز و تحلیلی انجام شده و درست مشخص هست که ما میخوایم چه کارهایی رو انجام بدیم. ما میخوایم نشون بدیم که راه حلی برای همه مشکلات هست و قابل مدیریت هست. بله، البته چالش اینه که آیا ایران میتونه از این شرایط ایسوله و تحریم‌ها بیرون بیاد؟ و این متخصصان سالهاست که دارن این سوالها رو از خودشون میپرسن و فکر کردن و در نتیجه این پروژه‌ای که ما داریم پروژه‌ای هست که جاری و جریان داره و در حال پیشرفتن هستش بر این اساس. البته که آینده ایران مبتنی هست بر تلاش مردم ایران، ولی مردم ایران در این راستا تنها نیستن و برای ساختن آیندهشون باید قدم بردارن و اونها باید بفهمن که حکومتی خواهد بود نه مثل حکومت حالا که تمام مشکلات رو در واقع به وجود آورده. حالا ما میدونیم با کی طرفیم. مردم باید بدونن که آیا با رژیمی طرف خواهند بود که فاسده و میخواد ایران رو اذیت بکنه. دنیا هم باید بدونه، یا باید بدونن که در واقع با یه حکومتی در کار خواهند بودش که میخواد با همه دنیا مشارکت بکنه. بسیار مهمه که دنیا بدونه که ارزشی که مردم ایران میپرستن و ستایش میکنن همون ارزش‌های جهانی است که کشورهای غربی در واقع دارن ستایش میکنن. و این بسیار مهمه که دنیا بفهمه این رژیم کنونی چقدر علیه این ارزش هاست. شفافیت وجود نداره. اینها لچک بر سر مردم ایران گذاشتن. این تنها چیزی است که خارجی ها میدونن، ولی نمیدونن پشت پرده ها چه اتفاقاتی داره میفته. این بسیار مهم هست که تمام این چالش ها رو ما در تمام این برنامه بذاریم. شفافیت باعث میشه که مردم احساس مشارکت پذیری بیشتری بکنن و احساس بکنن که خودشون مسئول هستن و این باعث میشه که روند بازسازی بسیار سریع پیش بره. این قبلا پیش اومده و این اینجوری نیست که ما میخوایم چرخ از ابتدا در واقع اختراع بکنیم. مردم ایران بسیار بسیار پیشرفته تر از چیزی هستند که در قرن 20 بودن، در نیمه قرن 20 بودن. ما از اشتباهاتمون درس گرفتیم و در این پروژه برای ساختن آینده ایران ما با همه دنیا صحبت می‌کنیم، با سوئیس حرف می‌زنیم، با کره حرف می‌زنیم و با همه متخصصان را سعی می‌کنیم بیاریم که بهمون کمک بکنن که بهترین راه حل برای حل مشکلات رو پیدا بکنیم. البته که حکومت مسئول خواهد بود که تصمیم بگیره، ولی خب این برنامه کمک خواهد کرد به اون تصمیم گیری. صحبت می‌کنیم در سرمایه‌گذاری‌های خارجی و کشورهای دیگه که بیان و مشارکت بکنن و اینکه کشورهای دیگه هم بخش بزرگی از این بازسازی ایران هستن. ایران متحدانی مثل اسرائیل خواهد داشت، حتی اسرائیل، حتی چین. و بسیار از کشورهای غربی میتونن خریدار نفت ایران باشن. چطور میبینید نقش ایران در این بازار جهانی بعد از این رژیم؟ تا حد زیادی ما میتونیم این شرایط رو تصور بکنیم با توجه به آنچه که ما پیش از این انقلاب داشتیم. ما تجارت داشتیم با همه جهان و ایران مدلی بود برای کشورهایی مثل کره و اتفاقاتی که در ایران افتاد متاسفانه همه چیز رو عوض کرد و به عقب بازگردوند به خاطر این رژیم فاسد تو خالی بی‌خاصیت. من فکر می‌کنم ایرانی دیگر، ایرانی متفاوت. من میخوام اضافه بکنم که اگر که یک بینش 360 درجه داشته باشین، همه چی رو ببینین، در زمان گذشته جهان بسیار دو قطبی بود. شوروی رو داشتین و جهان آزاد رو که یک کمی دست ما رو محدود کرده بوده، اما حالا ما میتونیم راه حل‌های مختلف دیگه‌ای رو داشته باشیم و اینکه ایران چقدر از نظر جغرافیا و استراتژی چقدر مهم هست در جهان.
و ایران یکی از اون کشورهاییه که بهش دست نزده، این دنیای تازه دست نخورده مونده بازار ایران. و این مهمه که دنیا بفهمه اینو، که این پتانسیل های ایران رو بفهمن و اینکه بفهمن که ما سیستمی شفاف غیر فاسد خواهیم داشت که دنیا رو در واقع تشویق خواهد کرد که ایران رو جدی بگیره. شما فکر می‌کنید که بازرگانان و سرمایه گذاران مثلا از آمریکا، از جاهای دیگه، ایران رو به عنوان یک فرصت می‌بینن؟ من فکر می‌کنم که قبل از اینکه ما این برنامه شکوفایی ایران رو داشته باشیم، من شروع کردم در طول 4 سال‌های گذشته کارآفرینان بسیاری رو دیدم، صاحبان سرمایه رو دیدم و باشون صحبت کردم و من سعی کردم بفهمم که اونا چی فکر میکنن. آیا علاقه خواهند داشت که در این آینده ایران در واقع به ایران بیان؟ شگفت زده شدم و بسیار فراتر از توقع من. هیجان و اون تشنگی که وجود داشت بسیار زیاد هست برای این کار. سالها پیش من در یک کنفرانسی شرکت کردم بعد از حوادث 11 سپتامبر و موضوع این کنفرانس در واقع این بودش که چطوری با حادثه 11 سپتامبر کنار بیایم و اتفاقاتی که بعدش افتاد. در یک منطقه‌ای بودیم که کنفرانس و هتل در اونجا بود، در یک ریزورت، و مدیر اونجا اومد به من گفتش که من واقعا آرزومه که بتونم برگردم به ایران و کمکتون بکنم که بتونم مناطقی که شما میرین اسکی بکنید، پیستای اسکیتون رو دوباره بسازم. گفتم چطور؟ گفتش که برای اینکه پدر من در ایران بود اون موقع و در دیزین در تهران اسکی میکرد و من مطمئنم مثال‌های بسیار زیاد دیگه‌ای وجود داره. آمریکایی، کانادایی، سوئیسی، اینا میدونن، این افراد میدونن پتانسیلی که ایران داره رو. همچین کار سختی نبود که قانعشون بکنم بیان به ایران، برای اینکه اونا خودشون این فرصت رو میفهمن. اونها با اون ایران خواهند اومد. حتی در غربت ایرانیانی که بیرون زندگی میکنن، حتی ایلان ماسک گفتش بسیاری از مهندسای من ایرانی هستن. چطور میبینید که اونها در این پروژه بازسازی شرکت کنن؟ من واقعا امیدوارم که آقای ایلان ماسک بیاد و کارخونه تسلاش رو در استان سیستان بلوچستان ما تأسیس بکنه. خیلی سپاسگزارم. این فکر می‌کنم سوالایی بود که من داشتم. اگر که می‌خواین چیز دیگه ای رو بفرمایید. نخستین سوال در ذهن رهبران اینه که جامعه چه فکری میکنه؟ جامعه خوشحاله؟ جامعه ناراحته؟ جامعه اعتماد به نفس داره؟ آیا اضطراب دارن؟ افسردن؟ هیجان دارن؟ وقتی نگاه میکنیم به ایران، در مورد خودکشی مردم دارن صحبت میکنن، در مورد بسیاری مسائل دیگه که در واقع از ناامیدی میاد. ولی چطور میشه این رو برگردوند؟ چه چیزی وجود داره که میتونه اونها رو هوشیار بکنه، امیدوار بکنه که و تشویق بکنه که از خودگذشتگی بکنن برای ایران، که با شفافیت علیه فساد بجنگن. من فکر میکنم چیزی که برای بازسازی ایران در همه زمین‌ها نیاز داریم این هستش که مردم رو از آرزو کردن و آه کشیدن به این برسونن که در واقع آرزو داشته باشن و بدونن که میتونن فرصتی دارن که کشورشون رو بسازن. انسیتوهای مختلف وجود داره، ارگان‌های مختلف وجود داره. من فکر کنم این سریع‌ترین شیوه هست. همیشه من گفتم که ما چطوری میتونیم امید رو به باور تبدیل بکنیم. مردم ایران همیشه گفتن ما امیدواریم شرایط عوض بشه، ولی من همیشه گفتم ما همیشه باید از این امید بگذریم. ما باید باور بکنیم که این امکان داره، این شدنیه.
ما منبع کم نداریم، نخبه کم نداریم. ما باید برنامه ریزی رو آغاز بکنیم. ما افرادی رو میخوایم که مسئولیت پذیر باشن، مسئول باشن برای کشورشون. میهن پرستی شعار نیست. باید آغاز بکنید اینکه در مورد سایر هموطنان خودتون توجه داشته باشید. باید یک سیستمی وجود داشته باشه که حقوق همه افراد رو در نظر بگیره. ولی افراد نمیتونن انتظار داشته باشن که پیشرفت بیاد اگر که خودشون بخشی از این کار نباشن. و اگر که شما این بینش و برنامه رو به مردم بدین که تغییر رو ممکن میکنه، در مورد همه این زمینه‌ای که صحبت کردیم، اون وقت ممکن میشه. چیزی که دارم سعی میکنم بگم اینه که فراتر از متخصصان و نخبگان و افرادی که میتونن انجام بدن کار رو، رفتار هم باید تغییر بکنه. من فکر میکنم با ارائه این بینش به هموطنان رفتارشون عوض بشه، وگرنه هیچ کدوم از این اتفاقا نخواهد افتاد. امیدوارم که روز به روز ما بتونیم این کار رو پیش ببریم. من فکر می‌کنم باید به همین هم در خارج از کشور بگم که شما تجربه زندگی در کشورهای آزاد رو داشتین. شما میدونید که دولت‌ها رو چطوری میشه کنترل کرد، چطور میشه قانون مداری رو در یک جامعه اجرا کرد. این تجربه ها بی‌ارزش نیست. اینها رو باید استفاده کرد برای بازسازی ایران. باید بدونن که پشتیبانی شما رو دارن، تجربه شما رو دارن در این بازسازی. من فرای از متخصصان، من میخوام این گفتگو در بزرگترین حالت ممکن در بین همه هموطنانم و ایرانی ها انجام بشه. یک جوری که همه مردم تحت تاثیر قرار بگیرن و بسیج بشن. فقط قرار نیست که روی حرف متخصصان حساب بکنیم. باید خودمون دست به کار بشیم، آستین ها رو بالا بزنیم و دست به کار بشیم. فقط قرار نیست در مورد آتش صحبت بکنیم. آتش امید و باور رو باید خودمون روشن بکنیم. ما پتانسیل کم نداریم، ولی باید کار رو شروع بکنیم. کاری است که امروز آغاز کردیم و در آینده پیش خواهیم برد. شاهزاده رضا پهلوی سخنرانی زنده ایشون رو دارین تماشا میکنید در سازمان نیوفتی در پایتخت ایالات متحده آمریکا در واشنگتن. هموطنان عزیز، بله، آنچه که تماشا کردید هموطنانم سخنرانی زنده شاهزاده رضا پهلوی بود که البته من هنوز در گوشم دارم میشنوم. ایشون در کنفرانس شکوفایی طرح شکوفایی ایران که در واقع ارائه برنامه جامعی هست در مورد آینده ایران صحبت میکنن. همکارانم، من صدای کنفرانس رو هنوز در گوشم میشنوم. اگر که خواستم تشکر کنم علی جان از شما. من کامیونیتی رو دارم چک میکنم و واقعا تمام افراد دارن از شما تشکر میکنن. خیلی ممنونم، با افتخار. سپاسگزارم از این ترجمه زیبا عالی که داشتی واقعا، و اینکه یک هشتگی هم اینجا راه افتاده به اسم من وظیفه دارم. وقتی شاهزاده چقدر جالب، برای من خیلی هشتگ من وظیفه دارم. من وظیفه دارم و برای خود منم جالبه که به محض که ایشون گفتن که ما هممون وظیفه داریم دیگه، بسه که هی بیایم بگیم حالا یه کاری انجام بدیم و وظیفه داریم هر کسی به نوبه خودش کاری انجام بده. خیلی جالب و این راه افتاده، هی دارم میذارم من وظیفه دارم، من وظیفه دارم. چقدر جالب، هشتگ من وظیفه دارم. بله امیرعلی جان، اجازه بده که در واشنگتن بمونیم و با تینا صحبت بکنیم که من همینجا هستم که ظهور کرد صحبت مردم رو حتما این کارو بکن. تینا، یک نکته بسیار جالب، نمیدونم حرفای امیرعلی رو میشنیدی یا نه، که هشتگی که راه افتاده من وظیفه دارم. تو در واشنگتن هستی، از این کنفرانس برامون بگو جریانش چیه، طرحی که شاهزاده رضا پهلوی در موردش صحبت کردن چه هست و این برنامه چه هست که ارائه شده. ممنون علی، همچنین امیرعلی. منم بهت خسته نباشید میگم حسابی مثل همیشه بابت ترجمه همزمان عالی. این نشست علی از صبح امروز در واشنگتن شروع شد، حدود ساعت 9 صبح و تا 5 عصر به وقت محلی هم ادامه داره.
پروژه شکوفایی ایران که امروز به زبان انگلیسی ازش رونمایی شد در واقع میپردازه به یکی از بخش‌های برنامه پنجگانه شاهزاده رضا پهلوی که مربوط میشه به ارائه یک چشمانداز سیاسی و اقتصادی پس از جمهوری اسلامی که خب ما میدونیم اهمیت بسیار زیادی داره. نشست بخش بسیار زیادیش مربوط میشد به اقتصاد، بازسازی اقتصادی ایران، اینکه در دوران گذار و دولت گذار در واقع مسئله بودجه کشور چی میشه. قاعدتاً بسیاری از ایرانی‌ها دغدغه اصلیشون اینه که اگر این تغییر اتفاق بیفته سیستم اقتصادی نباید فرو بپاشه، مردم باید امور روزانه‌شون انجام بشه، همچنان کارهای بانکی که دارن، مسائل دیگه که واقعا به حیات روزانه‌شون بستگی داره و امروز این برنامه یه بخشیش به بودجه پرداخت، بخش زیادیش به همین بازار مالی در ایران، اصلاح بازار مالی، بخشیش به مربوط میشد به خصوصی سازی نهادهای دولتی، بخشش که فکر میکنم برای بسیاری از هممیهنانمون اهمیت زیادی داره، برنامه مربوط به نظام سلامت و خصوصاً نظام بازنشستگی در ایران هستش که میدونیم واقعاً شرایط بحرانی داره. صندوق‌های بازنشستگی ایران در مرز ورشکستگی هستند و اون واقعاً حیات ایرانیان به این برنامه و اینکه این چطور پیش بره بستگی داره. در قسمت بعدی برنامه میپردازن به بحث انرژی، همچنین بحران آب و مدیریت اون در فردای پس از جمهوری اسلامی و این خب یک شروع فوق‌العاده بود. یه نکته هم که علی میخوام بگم، چون من دیدم که در این مدت برنامه‌های زیادی و گروه‌های مختلف سیاسی برنامه‌هایی رو که اون هم اختصاص داده بودن به اینکه چشم‌اندازی رو ارائه بدن از آینده ایران رو انجام دادن، اما به نظر من صرف برنامه ارائه دادن با استفاده از متخصصین و کارشناسان به خودی خود کافی نیست. برنامه و اجرایی شدن اون توسط متخصصان باید یک چارچوب درست فکری و اندیشه داشته باشه. اون چیزی که پروژه شکوفایی ایران رو متفاوت میکنه به نظر من دقیقاً همین چارچوب اندیشه و فکری هستش که این پروژه نمایندگی میکنه. تینا، سوالی که ازت داشتم، به هر حال این کنفرانس تنها چند روز بعد از فاجعه انفجارهای بندرعباس اتفاق افتاد، فاجعه‌ای که به اذعان مقامات حکومت اگر بگیم حرفشون رو باور میکنیم چند بعد داشت. اولا عدم شفافیت، درسته از پایین ترین نقطه این اتفاق بگیر که میگفتن مثلا روی بسته ها اسامی دیگه‌ای بود، کالای خطرناک بود، نبود. شفافیت در خبررسانی. دوم این که به دلیل ایزوله بودن ایران عدم امکان امدادرسانی درست، یعنی چند لایه داشت. مثلا شرکت‌های بیمه خارجی در ایران نبودن، در نتیجه شرکت‌های بیمه داخلی باید جور بکشن، پولش رو ندارن، کارگرها بیمه ندارن. یعنی می‌بینی در همین یک فاجعه ما یک چند لایه‌ای داریم که اگر این حکومت نبود، اگر این حکومت وجود نداشت، اگر ما یک حکومتی داشتیم که آینده رو میدید و با دنیا ارتباط داشت، جور دیگری بود. درست مدیریت کرد. درست مدیریت و بلد بود اصلا مدیریت بکنه. سوالی که ازت من دارم تینا اینجا اینه که تو اونجا بودی، از من مطمئن هستم که با متخصصانی که دور و بر بودن، خود شاهزاده رضا پهلوی در مورد بندرعباس وقتی صحبت میشد چی میگفتن. مطمئن هستم وقتی جمعی از همیهنان جمع میشن در پس یک حادثه کلی حرف و حدیث هستش و من فکر کنم همین یک مثال کافی است برای پذیرفتن طرح شکوفایی ایران. دقیقاً علی به نکته بسیار مهمی اشاره کردی. این چیزی هستش که اتفاقا خود شاهزاده رضا پهلوی هم توی صحبتی که من باشون داشتم اتفاقا اشاره کردن که این فاجعه بندرعباس که روی داده اتفاقا بیشتر از هر زمان دیگه ضرورت همچین نگاهی، یعنی نگاه این چنینی و ارائه اون چشمانداز نسبت به آینده رو نشون میده و اینکه اتفاقا یک نمونه و مثالی هستش از اینکه از ناکارآمدی و
بیکفایتی سیستمی که هیچ برنامه و نگاه مشخصی جز مصرف ایران و منابع اون برای ایران به همراه نداشته. من اینم به بینندگان عزیزمون بگم قرار هستش که یک گفتگوی اختصاصی رو ما با شاهزاده رضا پهلوی انجام بدیم حتما، که بعد از برنامه در شبکه‌های مجازی من و تو حتما منتشر میشه. و یه نکته دیگه هم که میخوام بگم، این برنامه به همت سازمان نوفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران برگزار شده. خودت هم ابتدای صحبت‌هاش اشاره کردی بهش و این مژده رو میدم به هم میهنانمون که این برنامه نسخه فارسیش یعنی رونماییش برای هم میهنانمون در داخل ایران به زودی و از شبکه من و تو انجام به خواهد صورت شد. اختصاصی. بله بسیار عالی. و اون چیزی هم که من میدونم قبلش اینم بگم علی جان، این برنامه رو من میدونم که ماهاست که گروهی از متخصصین، پژوهشگران ساعتها واقعا روزها وقتشون رو گذاشتن این برنامه ها رو هماهنگ کردن، نوشتن. و یه چیزی هم که وجود داره، البته برنامه ها به صورت بازه، یعنی همچنان برای عزیزان دیگه که دوست دارن همراه بشن، نظری دارن، میخوان بیافزاین، همکاری کنن، میتونن که بعد از این حتما این کار انجام بدن. بله بسیار عالی. من فکر کنم که از توی کامیونیتی من تو به هر حال این فرصت فراهم هستش برای تمام افراد و همچنین خب حالا از طریق راه‌های دیگه هم مسلما وجود داره. غیر از من وظیفه دارم، خواستم تینا جون بهت بگم که از من وظیفه کاملتر شده، من وظیفه دارم از خود شروع کنم. گفتم بهت بگم که الان این آره خیلی جالبه، یعنی قشنگ نشون میده که مردم تمام نشستن، گوش دادن و تمام اون صحبتی که باید میگرفتن اون اصل مطلب رو گرفتن و دارن خودشون بسیار جالب اینو عنوان میکنن تو کامنت ها. دقیقا من فکر میکنم اتفاقا جان کلام صحبتی که شاهزاده داشتن و اصل اساسی پروژه شکوفایی ایران بر مبنای اینه که مشارکت همه ما ایرانی ها. بله. و این من بسیار خوشحالم که برداشتی که عزیزانمون در کامیونیتی من و تو داشتن رو به بهترین شکل ممکن نشون داده که این پیام رو دریافت کردن، برای اینکه این کار یک نفر یا حتی یک گروه متخصص نیست. این پروژه‌ای که همه ما ایرانی‌ها باید پیش ببریم. چالش برانگیز هم خواهد بود، کار زیادی هم حتما خواهد داشت، اما نتیجه و برآیندش بسیار مثبته و چقدر خوشحال شدم که هشتگ این که من وظیفه دارم، بله، و از خود باید شروع بکنم، و از خود باید شروع کنم، واقعا به نظر من جان کلام پروژه شکوفایی ایران. این یه چیزی میگم هادی و یه چند نفر دیگه هم تو کامیته دارن میگن که کاش میشد با خود شاهزاده هم شما صحبت کنید تا به خیلی از سوال‌ها جواب بدن که شما خودت گفتی که قرار این اتفاق بیفته و من و تو قرار به صورت اختصاصی همچین کاری رو انجام بده. من فقط به هموطنانم بگم که بلافاصله بعد از پایان این گفتگو میتونید با تلفن‌های من و تو تماس بگیرید و با امید و علی صحبت بکنید، نظرتون رو در مورد آنچه که شنیدید در میون بگذارید. تینا میدونم روز بسیار شلوغی داشتی و خواهی داشت، سپاسگزارم ازت که از شهر واشنگتن پایتخت ایالات متحده آمریکا بود. خسته‌ام نباشین واقعا. خیلی ممنون، منم از شما سپاسگزارم. مرسی. یک بار فقط سریع امیرعلی اگر موافق هستی نگاهی بکنیم به آنچه که شنیدیم. شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس طرح شکوفایی ایران صحبت کردن، کنفرانسی که همچنان در حال اجرا هستش در شهر واشنگتن و در این کنفرانس در واقع برنامه متخصصان برای آینده ایران مطرح شده. در مرحله اول بحث‌های اقتصادی و اجتماعی بوده. شاهزاده رضا پهلوی گفتن که این طرح برای این هستش که بدونیم بعد از سقوط جمهوری اسلامی ما میدونیم که میخوایم چیکار بکنیم، یک نقشه راه اقتصادی داشته باشیم که بتونیم از همون روز نخست بازسازی کشور رو آغاز بکنیم. ایشون گفتن که ایرانی آزاد و شکوفا و نیرومند هدف ایشون هستش و همینطور به قدرت‌های خارجی این رو گفتن، به خارجی‌ها گفتن که ایرانی که آزاد باشه آماده همکاری و مشارکت، نه از راه وعده‌های توخالی این حکومتی که قرار هست همین روز شنبه با مذاکره توانایی که ایران داره، بلکه با نیروی توانایی ایران، و گفتن که فرصت سرمایه‌گذاری، شراکت و موفقیت مشترک در بازسازی کشوری که دموکراتیک باشه در آینده ایران وجود خواهد داشت. من فکر میکنم که در اینجا من فقط خواستم بگم که من داشتم مانیتور میکردم جای دیگر رو، من و تو تنها شبکه تلویزیونی بود که داشتیم مراسم رو به صورت مستقیم پخش میکرد و خواستم اینم بگم تمام پیام‌های مردمم که میخوندم اینو داشتن میگفتم و تشکر میکردن یه بار دیگه از شما و از تینا عزیز
که همچین شرایطی فراهم کردی و همزمان تونستی واقعا ترجمه کنی. با افتخار و دوباره این رو بگیم که قرار هست همین برنامه، همین کنفرانس شکوفایی ایران به زبان فارسی انجام بشه و از طریق تلویزیون من و تو ضبط بشه.